ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. شنوندگان عزیز، قبل از آن که به خواندن داستان منوچهر شروع کنیم، شعری از شاعر آلمان هنریخ هینه در ستایش ابوالقاسم فردوسی برای شما تقدیم می شود. شعر هنریخ هینه شاعر فردوسی نام دارد و آن را به تاجیکی شاعر مومن قناعت ترجمه کرده است. در این دنیای ناهموار کجرو، یکی را نقره و ضرب شمار است، دیگر در زیر باری فاقه عمری، به یک پول سیاه نیز زار است. ولیکن از برای شاه مغرور، فقط زر اعتبار و قدر دارد. اگر بخشند زر بخشند شاهان، وگر گیرند زر گیرند آنان. همین رسم شاهان از دور دنیا برای پیر و برنا آشکار است. همین رسم شاهان از دور دنیا برای پیر و برنا آشکار است. هم از بحر سخن آرای توسی که عمر او و عمر روزگار است. یکی از شاههای آل سامان به فردوسی ببست این گونه پیمان، به نظم نامه شاهان بپرداز، به هر سطرش طلا سازیم انعام. بهار کهنه رفت و نو در آمد، بدینسان 30 بهار از بین بگذشت. و بلبل 30 بهاران وصل گل خواند، ز خوانش ماند 30 بار و دهان بست. ولی شاعر به نزد دستگاه سخنهای بلند پرواز بنشست، شب و روز از سرودی پاک و رنگین، به قالین سخن او تازه گل بست. به سر می برد قالین سخن را، در آن از قصه های فارس می بافت، که از آن شهرت شاهان ایران و مثل آفتاب و ماه می تافت. شکوه کارزار پهلوانان همه اوصاف خلق قهرمان بود. ز یک سو دیو و مکر و سحر و جادو، و رنگ و بوی گل اندر نهان بود. همه چی در شکفتن بود و گفتن، همه چون نور می رخشید و می سوخت. در آن چون آفتاب عالم آرا، شکوه و آتش ایران برافروخت. همان آتش که قرآن و شریعت برای کشتنش خون جگر شد، به آتش خانه پیر سخنور و قلب شاعران تابنده تر شد. پس از انجام آن درج سخن را به امید به نزد شاه می برد، همان نایاب گنج باستان را به محمودی بد و بدزاد بسپرد. به ملک غیر در حمام غزنین که شهری خالی از نور و ضیا بود،
غلامان سیاه شاه محمود رسید و غلغل و فریاد افزود و پیش پای شاعر نقره ریزید و پیشش ریختندی چند همیان. برای مهنت 30 ساله او همین بود همت و انعام سلطان. زرنج رایگان و گنج شاهان به حال خیش شاعر تلخ خندید و مزد مهنت 30 سالش را به حمامدار و بر خادم ببخشید. نمود انعام شاهانه به آنها کتاب و توشه راهش ببرداشت و نفرت از مکانی حاکم دون برفت و لعنتی بسیار بگذاشت. نزد فواره سایه زیتون تکیه بر لوله های زر می کرد. بزم خوبان و شعر آتشبار در دل سنگ او اثر می کرد. بین سرها و نوکر محمود بود عنصری شاعر دوران. نخلها همچو قامت هوران سایه افکنده بر سر سلطان. گل صدبرگ سرخ در گلدان همچو شمعی به شمعدان می سوخت. عطر می ریختی ز نکهت او، رنگ می بیختی طراوت آن. سروها مستی خواب نمروزی مایل آسمان و پا در گیل. ناگه آواز ساز لرزان شد، موج زد شیر اندر آن منزل. گفت محمود این سخن از کیست؟ شعله در چشم شاه رخشان شد. گفت عنصری که شه عالم شیر فردوسی. شاه حیران شد. بعد اندیشه گفت ای شاعر، گوی فردوسی در کجا باشد؟ گفت از گردش زمان شاهم پیر افتاده بینوا باشد. او به باغ پدر به توس آمد، رازق پیریش همان باغ است. شاه محمود در سکوت افتاد، همچو ببری پس آن ز جا برخاست. گفت عنصری امر ما بشنو. رفته با چاکران سوی صحرا، 100 شتر گیر و از زر و زیور بار کن از 200 خزینه ما. اندر این 7 کشور دستم هرچی باشد ز نعمت دنیا، 100 شتر بار را مهیا کن، روز دیگر به توس ره پیما. باز 10 اسب تازی چون باد همچو تیری به شست و در رفتار، 10 غلام جسور آهن‌تن که بود پنجه هایشان زرکار. همه این نعمت فراوان را با دعای سلام من شاعر میرسانی به توس با تعظیم و خدای کلام عالمگیر. خودی آن روز امر اجرا شد. 100 شتر زیر نقره و زر بود. نرخ این هدیه های شاهانه به خراج وطن برابر بود. ساربان کاروان شاهانه از پس عنصری روان گردید. در بیابان تشنه ایران قافله از نظر نهان گردید. 9 شب و روز در سفر بودند. صبح 10 همین که خندان شد، مثل یک گلشن به دامن کوه توس هم در نظر نمایان شد. با نفیر و نغاره و غوغا به در شهر کاروان آمد. غلغل افکنده بر در و دیوار تحفه های شهید جهان آمد. در همین لحظه از در دیگر تابوت او به 100 فغان بردند. بعد چندین عذاب و خون خوردن جسم پاکش به خاک بسپردند. و اینک داستان منوچهر را آغاز میکنیم. چنان که از محفل پیشین شنوندگان عزیز میدانند، منوچهر نبیره ایرج است که در جنگ با عموهای خود سلم و تور پیروز آمد و بر تخت پادشاهی نشست. آغاز داستان منوچهر را در آواز بازار ثابت بشنوید. پس آنگه 1 هفته بگذاشتند، همه ماتم و سوگ او داشتند. به 8 بیامد منوچهر شاه، به سر بر نهادان کیانی کلاه. در جادویی ها به افسون ببست،
برو سالیان انجمن شد دو شست. همه پهلوانان روی زمین برو یکسره خواندند آفرین. چو دیهیم شاهی به سر برنهاد، جهان را سراسر همه مژده داد. به داد و به دین و به مردانگی، به نیکی و پاکی و فرزانگی. منم گفت بر تخت گردان سپیر، همم خشم و جنگ است و هم داد و مهر. زمین بنده و چرخ یاری من است، سری تاجداران شکاری من است. همم دین و هم فره ایزدی است، همم بختی نیکی و دستی بدی است. شبی تار جوینده کین منم، همان آتشی تیزی برزین منم. خداوندی شمشیر و زرین کفش، فرازنده کاویانی درفش. فروزنده میغ و برارنده تیغ، به جنگ اندرون جان ندارم دریغ. گهی بزم دریا دو دستی من است، دمی آتش از برنشستی من است. بدان را ز بد دست کوته کنم، زمین را به خون رنگ دیبه کنم. گراینده گرز و نماینده تاج، فروزنده موگ بر تخت عاج. ابا این هنرها یکی بندم، جهان آفرین را پرستندم. همه دست بر روی گریان زنیم، همه داستانها ز یزدان زنیم. کز او تاج و تخت است، از اویم سپاه، از اویم سپاس و بدویم پناه. به راه فریدون فرخ رویم، نیامان کهن بود گر ما نویم. هر آن کس که در 7 کشور زمین، بگردد ز راه و بتابد ز دین. نماینده رنج درویش را، زبون داشتن مردم خویش را. برافراشتن سر به بیشی گنج، بر رنجور مردم نماینده رنج. همه نزد من سر به سر کافرند، وز آهرمنی بدکنیش بدترند. هر آن دینور کو نه بر دین بود، ز یزدان و از منش نفرین بود. وز آن پس به شمشیر یازیم دست، کنم سر به سر کشور از کینه پست. همه نامداران روی زمین، بر او یکسره خواندند آفرین. که فرخ نیای تو ای نیک خواه، تو را داد آیین تخت و کلاه. تو را باد جاوید تختی روان، همان تاج و هم فره موبدان. دل ما یکایک به فرمان توست، همان جان ما زیر پیمان توست. جهان پهلوان سام بر پای خواست، بدو گفت ای داوری داد راست. ز شاهان مرا دیده بر دیدن است، ز تو داد و از من پسندیدن است. پدر بر پدر شاه ایران تویی، گزین دلیران و شیران تویی. تن و جانت یزدان نگهدار باد، دلت شادمان بخت بیدار باد. تو از باستان یادگاری منی، به تختی کی زینهاری منی. بر از مندرون شیری پاینده ای، به بزم اندرون شیدی تابنده ای. زمین و زمان خاک پای تو باد، همان تخت پیروزه جای تو باد. چو شستی به شمشیر هندی زمین، به آرام بنشین و رامش گزین. از این پس همه نوبت ماست رسم،
تو را جای تخت است و بیگماز و بزم. نیاگان من پهلوانان بودند، پناهی بزرگان و شاهان بودند. زیگرشاسپ تا نیرمی نامدار، سپهدار بودند و خنجرگزار. شوم گردی گیتی برایم یکی، زی دشمن به بند آورم اندکی. مرا پهلوانی نیای تو داد، دلم را خرد مهر و رای تو داد. برو نیز کرد آفرین شهریار، بس دادش از هدیه شاهوار. پس از پیش تختش گرازید سام، پسش پهلوانان نهادند گام. خرامید و شد سوی آرامگاه، همی گشت گیتی برآیین و راه. داستان به دنیا آمدن زال. کنون پرشگفتی یکی داستان، بپیوندم از گفته باستان. نگه کن که مرسام را روزگار، چه بازی نمود ای پسر گوش دار. نبود هیچ فرزند مرسام را، دلش بود جویا دلارام را. نگاری بود اندر شبستان اوی، ز گلبرگ رخ داشت و از مشک موی. از آن ماهش امید فرزند بود، که خورشید چهره برومند بود. ز سام نریمان همو بار داشت، ز بار گران تنش آزار داشت. ز مادر جدا شد در آن چند روز، نگاری چو خورشید گیتی فروز. به چهره نکو بود برسان شید، ولیکن همه موی بودش سپید. پسر چون ز مادر بدین گونه زاد، نکردند یک هفته بر سام یاد. شبستان آن نامور پهلوان، همه پیش آن خرد کودک نوان. کسی سام یل را نیارست گفت، که فرزند پیر آمد از پاک جفت. یکی دایه بودش به کردار شیر، بر پهلوان اندر آمد دلیر. مرو را به فرزند بر مژده داد، زبان برگشاد آفرین کرد یاد. که بر سام یل روز فرخنده باد، دل بدسگالان او کنده باد. بداد آنچه زیزد همی خواستی، همی جان بدین خواهش آراستی. تو را در پس پرده ای نامجوی، یکی پاک پور آمد از ماه روی. یکی پهلوان بچه شیر دل، نماید بدین کودکی چیر دل. تنش نقره پاک و رخ چون بهشت، برو بر نبینی یک اندام زشت. ز آهو همان کش سپید است موی، چنین بود بخش تو ای نامجوی. فرود آمد از تخت سام سوار، به پرده در آمد سوی نوبهار. یکی پیر سرپور پرمایه دید، که چون او ندید و نه از کس شنید. همه موی اندام او همچو برف، ولیکن به رخ سرخ بود و شگرف.
چو فرزند را دید موی سپید، ببود از جهان یک سر ناامید. بترسید سخت از پی سرزنش، شد از راه دانش به دیگر منش. سوی آسمان سر برآورد راست، ز دادار آنگاه فریاد خواست که ای برتر از کژی و کاستی، بهی زان فزاید که تو خواستی. اگر من گناهی گران کرده ام، وگر کیش آهرمن آورده ام، به پوزش مگر کردگار جهان، به من بر ببخشاید اندر نهان. بپیچد همی تیره جانم ز شرم، بجوشد همی در تنم خون گرم. از این بچه چون بچه اهرمن، سیه چشم و مویش به سان سمن. چو آیند و پرسند گردن کشان، ببینند این بچه بدنشان. چه گویم که این بچه دیو کیست؟ پلنگ دورنگ است یا خود پریست؟ بخندند بر من مهان جهان، از این بچه در آشکار و نهان. از این ننگ بگذارم ایران زمین، نخوانم بر این بوم و بر آفرین. بگفتین به خشم و بتابید روی، همی کرد با بخت خود گفتگوی. بفرمود پس تاش برداشتند، از آن بوم و بر دور بگذاشتند. یکی کوه بد نامش البرز کوه، به خورشید نزدیک و دور از گروه. بدان جای سیمرغ را لانه بود، که آن خانه از خلق بیگانه بود. نهادند بر کوه و گشتند باز، برآمد بر این روزگاری دراز. جهان پهلوان زاده بیگناه، ندانست رنگ سپید از سیاه. پدر مهر ببرید و بفکند خار، جفا کرد بر کودک شیرخوار. یکی داستان زد بر این ماده شیر، کجا کرده بود بچه از شیر سیر. که گر من تو را خون دل دادمی، سپاس ایچ بر سرت ننهادمی. که تو خود مرا زنده همچون دلی، دلم بگسلد گر ز من بگسلی. ای افسوس. دد و دام بر بچه از آدمی، بسی مهربانتر به روی زمی. همان خرد کودک بدان جایگاه، شب و روز افتاده بود بی پناه. زمانی سرانگشت را می مکید، زمانی خروشیدنی می کشید. چو سیمرغ را بچه شد گرسنه، به پرواز بر شد بلند از بنه. یکی شیرخواره خروشنده دید، زمین را چو دریای جوشنده دید. ز خاراش گهواره و دایه خاک، تن از جامه دور و لب از شیر پاک. به گردندرش تیره خاک نژند، به سربرش خورشید گشته بلند. پلنگش بودی کاشکی مام و باب، مگر سایه گستردیش ز آفتاب. خداوند مهری به سیمرغ داد، نکرد او به خوردن از آن بچه یاد. فرود آمد از ابر سیمرغ و چنگ، بزد برگرفتش از آن گرم سنگ. ببردش دمان تا به البرز کوه، که بودش در آنجا کنام گروه. سوی بچگان برد تا بشکرند، بدان ناله زار او ننگرند. ببخشود یزدان نیکی دهش، یکی بودنی داشت اندر بوش. کسی را که یزدان نگهدار شد، چه شد گر بر دیگری خوار شد. به سیمرغ آمد صدایی پدید، که ای مرغ فرخنده پاک دید. نگهدار این کودک شیرخوار، که از این تخم مردی در آید به بار. ز پشتش
جهان پهلوان و ردان بیایند مانند شیر ژیان. سپردیم او را در این کوهسار، ببین تا چه پیش آورد روزگار. نگه کرد سیمرغ با بچگان، بر آن خورد خون از دو دیده چکان. شگفتی بدو برفکندند مهر، بماندند خیره بر آن خوب چهر. شکاری که نازکتر آن برگزید، که بی شیر مهمان همی خون مزید. به مردار خونش همی پرورید، ابا بچگانش همی آرمید. مداریم تو از کار یزدان شگفت، فکنده نشد هر کشو برگرفت. بر این گونه تا روزگاری دراز، برآمد که بود کودک آنجا به راز. چون کودک خرد پرمایه گشت، بر آن کوه بر کاروانها گذشت. یکی مرد شد چون یکی زاد سرو، برش کوه سیم و میانش چو غرو. نشانش پراکنده شد در جهان، بد و نیک هرگز نماند نهان. به سام نریمان رسید آگهی، از آن نیک پیپور با فرهی. به دل چون در آورد رای سره، شد آن ناخوشی از تنش یک سره. خواب دیدن سام از حال پسر. شب از شبان داغ دل خفته بود، ز کار زمانه برآشفته بود. چنان دید کز کشور هندوان، یکی مرد بر تاز اسپ دوان. سواری سرافراز گردی تمام، فراز آمدی تا به نزدیک سام. ورا مژده دادی ز فرزند اوی، از آن برز شاخی برومند اوی. چو بیدار شد موبدان را بخواند، وز آن در سخن چند گونه براند. بدیشان بگفت آنچه در خواب دید، جز آن هرچی از کاروانان شنید. چه گویید گفتم در این داستان، خردتان بر این هست هم داستان. که زنده است آن خرد کودک هنوز، وگر شد ز سرما و مهر تموز. هر آن کس که بودند پیر و جوان، زبان برگشادند بر پهلوان. که هر کو به یزدان شود ناسپاس، نباشد به هر کار نیکی شناس. که بر سنگ و بر خاک شیر و پلنگ، چه ماهی به آب اندرون یا نهنگ. همه بچه را پرورانندند، ستایش به یزدان رسانندند. تو پیمان نیکی دهیش بشکنی،
چنین بیگنه بچه را بفکنی، زیموی سپیدش دلاری به تنگ، تنی روشن و پاک را نیست ننگ. نگر تا نگویی که او زنده نیست، بیارای و بر جستنش بر بیست. که یزدان کسی را که دارد نگاه، ز گرما و سرما نگردد تباه. به یزدان کنون سوی پوزش گرای، که اوی است نیکی ده و رهنمای. بران بود که روزی دیگر پهلوان، سوی کوه البرز پوید نوان. چو شب تیره شد رای خواب آمدش، کز اندیشه دل شتاب آمدش. چنان دید در خواب کز کوهیهن، درفش برافراختندی بلند. غلام پدید آمدی خوب روی، سپاه گران از پسی پشت اوی. به دستی چپش بر یکی موبدی، سوی راستش نامور بخردی. یکی پیش سام آمدی زان دو مرد، زبان برگشادی به گفتار سرد. که ای مرد بی باک ناپاک رای، ز دیده بشستی تو شرم خدای. ترا دایه گر مرغ شاید همه، پس این پهلوانی چه باید همه. گر آهوست بر مرد موی سفید، ترا ریش و سر گشت چون برگ بید. همان و همین ایزدت هدیه داد، همه گم کنی تو به بیداد داد. پس از آفریننده بیزار شو، که در تنت هر روز رنگیست نو. پسر گر به نزدیک تو بود خوار، مرو هست پرورده کردگار. کزو مهربانتر بدو دایه نیست، ترا خود به مهر اندرون پایه نیست. به خواب اندرون برخروشید سام، چو شیری ژیان کاندر آید به دام. بترسید زان خواب کز روزگار، نباید که بیند بد آموزگار. چو بیدار شد بخردان را بخواند، سران سپه را همه برنشاند. بیامد دمان سوی آن کوهسار، که افکنده خود کند خواستار. سر اندر ثریا یکی کوه دید، تو گفتی ستاره بخواهد کشید. نشیمی از او برکشیده بلند، که ناید ز کیوان بر او برگزند. فرو برده از شیز و صندل عمود، یک اندر دیگر بافته چوب عود. بدان سنگ خارا نگه کرد سام، بدان هیبتی مرغ و هولی کنام. یکی کاخ بود تاریک اندر سیماک، نه از دست رنج و نه از سنگ و خاک. ستاده جوان به کردار سام، بدیدش که می گشت گردی کنام. اگر آفریننده کرد آفرین، بمالید رخسارگان بر زمین. کز انسان بر آن کوه مرغ آفرید، ز خارا سر اندر ثریا کشید. بدانست کو دادگر داور است، توانا و از برتران برتر است. رهی بر شدن جست و کی بود راه، دد و دام را بر چنین جایگاه. ستایش کنان گردی آن کوه برآمد ز جای ندید و گذر. همه گفت که ای برتر از جایگاه، ز روشن روان و ز خورشید و ماه. به پوزش بری تو سرافکندم، ز ترسی تو جان را پراکندم. گر این کودک از پاک پشتی من است، نه از تخم بدگوهر آهرمن است. بر این بر شدن بنده را دست گیر، مر این پرگنه را تو کن دلپذیر. چو با داور این رازها گفته شد، نیایش همانگه پذیرفته شد. نگه کرد سیمرغ ز افراز کوه، بدانست چون دید سام و گروه. که آن آمدنش از پی بچه بود، نه از مهر سیمرغ
او رنجه بود. چنین گفت سیمرغ با پور سام که ای دیده رنجی نشیم و کنام، تو را پرورنده یکی دایم، همه دایه هم نیک سر پایم. نهادم تو را نام دستان زند، که با تو پدر کرد دستان و بند. بدین نام چون باز گردی بجای، بگو تات خانت یلی رهنمای. پدر سام یل پهلوانی جهان، سرافرازتر کس میان مهان. بدین کوه فرزند جوی آمده است، تو را نزد او آبروی آمده است. روا باشد اکنون که بردارمت، به آزار نزدیک او آرمت. جوان چون ز سیمرغ بشنید این، پر از آب چشم و پر اندوهگین. اگر چند مردم ندیده بدوی، ز سیمرغ آموخته بود گفتگوی. بر آواز سیمرغ گفتی سخن، فراوان خرد بود و دانش کهن. زبان و خرد بود و رایش درست، وطن نیز یاری ز یزدان بجست. به سیمرغ بنگر که دستان چه گفت، مگر سیر گشتی همانا ز جفت. نشیمی تو رخشندگاهی من است، دو پری تو فری کلاهی من است. سپاس از تو دارم پس از کردگار، که آسان شدم از تو دشوار کار. چنین داد پاسخ که گر تاجگاه، ببینیم و رسمی کیانی کلاه. مگر کین نشیمت نیاید بکار، یکی آزمایش کند روزگار. نه از دشمنی دور دارم تو را، سوی پادشاهی گذارم تو را. تو را بودن در مرا در خور است، ولیکن تو را آن از این بهتر است. ابا خویشتن بر یکی پر من، همی باش در سایه فر من. گرت هیچ سختی بروی آورند، ز نیک و ز بد گفتگوی آورند. بر آتش برافکن یکی پر من، ببینی هم اندر زمان فر من. که در زیر پرت بپروردم، ابا بچگانت برآوردم. همان گه بیایم چو ابری سیاه، به آزارت آرم بدین جایگاه. فراموش مکن مهر دایه ز دل، که در دل مرا مهر تو دلگسیل. دلش کرد پدرام و برداشتش، گرازان به ابر اندر افراشتش. ز پروازش آورد نزد پدر، رسیده به زیر برش موی سر. تنش پیلوار و رخش چون بهار، پدر چون بدیدش بنالید زار. فرو برد سر پیش سیمرغ زود، نیایش همه بافرین برفزود. که ای شاه مرغان تو را دادگر، بدان داد نیرو و زور و هنر. که بیچارگان را همه یاوری، به نیکی به هر داوران داوری. ز تو بدسگالان همیشه نژند، بمان همچنین جاویدان زورمند. همانگاه سیمرغ بر شد به کوه، بمانده برو چشم سام و گروه. پس آنگه سراپای کودک بدید، همان تاج و تختی کیی را سزید. برو بازوی شیر و خورشید روی، دلی پهلوان دست شمشیر جوی. سپیدش میژه دیدگان قیرگون، چو بوسد لب و رخ به کردار خون. جز از موی بر وی نکوهش نبود، بدی دیگری را پژوهش نبود. دلی سام شد چون بهشتی برین، بر آن پاک فرزند کرد آفرین. به من ای پسر گفت دل نرم کن، گذشته مکن یاد و دل گرم کن. منم کمترین بنده یزدان پرست،
از آن پس که آوردمت باز دست. پذیرفتم از خدای بزرگ که دل بر تو هرگز ندارم سترگ. بجویم هوای تو از نیک و بد، از این پس چی خواهی همان می سزد. تنش را یکی پهلوانی قبای، بپوشید و از کوه بگذارد پای. فرود آمد از کوه بالای خواست، یکی جامه خسروارای خواست. همه پور را زال زر خواند نام، چو دستان ورا کرد سیمرغ نام. سپه یک سره پیش سام آمدند، کشاده دل و شاد کام آمدند. تبیر از زنان پیش بردند پیل، برآمد یکی گرد چون کوه نیل. خروشیدنی کوس با کرنای، همان زنگ زرین و هندو درای. سواران همه نعره برداشتند، بران خرمی راه بگذاشتند. به شادی به شهر اندرون آمدند، ابا پهلوانی فزون آمدند. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید. انجام گفتار ادبی